سید رضا خادم نیشابوری. الحمدلله همه درسارم خوب خوندید. عرض کنم 3 سال اول که همون نیشابور خودمان بودم، بعد یه 2 سالی رفتم مشهد مدرسه خان، 2 سال اخیرم که مدرسه کمالی یزد بودم. حالا هم که بله، چه سعادتی. اینطور که پیداست منظورم خدمت حاج آقا سعادت خوندید. بله، احسنت احسنت. به لطف خدا. حالا ما اومدیم تهران، اگه بشه سعادت باشه از درس اخلاق حاج آقا رحیم استفاده کنیم. ماشاءالله اندازه یه خاور اساس داری سید. سید نهبری رو یاد رفت پشت خالی کنی ها. خیلی سکت. وای سید دفت کمر میگیره. آقا سید قربان دستت، بی زحمت این سینیه چایی رو میگیری؟ دستت دارم. عاطفه جونی بیا تو، ماما سرما نخوری؟ دارم کمک میکنم. اینقدر اذیت نکن، شیطونه نکن، کشتی زبان بسته ماهیه را. 4 نفر آدمن اندازه یک ایل اساس آورده، یعنی چه؟ ای اذیت نیگه دا. بنایه دارین چه صابون خوش اخلاقی براتون پیدا کردم؟ ماشاءالله ازم خانم کمالاتش تکمیل ها. حمید آقا مطمئنی خونه برای ما مناسبه؟ سلام علیکم آج آقا. سلام علیکم آسد رضا. کجا آقای نجله؟ آج آقا دنبال همین کارهای انتقال شهری هستم با اجازه. هنوز درست نشده؟ شکر خدا یه اقداماتی شده، میگن یه ماه زمان میبره دیگه. کلاس آج آقا رحیم وقت شما رو نمیگیره. اگه خودت مایل بودی میدونی تدریس کنی. حالا البته دروس مقدماتی ها. محبت دارین آج آقا. بنده حالا حالا طلبه هستم، باید شاگردی کنم. منافاتی نداری؟ والا اگه اجازه بدین میخوام فرصت یادگیری رو از دست ندم. این روزا کسی واسه کتاب پول نمیده. مردم روزنامه‌ش هم به زور میخونن، چه برسه به کتاب. اونم یه همچی کتاب عتیقه که شما دنبالش میگردی. نفش قبل کردی؟ گفتی موضوع کتاب چی بود؟ اخلاق آج آقا، در باب اخلاق نظری. اخلاق؟ بگرد بگرد همون بالمالا ها شاید پیداش بکنی. پول پیش اجاره خونه رفتم ریختم بانک به حساب اعظم خانم. میدونی آقا سید حسابش برای ثبت نام حجه. همین سر خیابونم یه دکتر چشمه. رفتم برای شما نوبت بگیرم، سرش خیلی شلوغ بود. گفت 4 ماه دیگه. مدرسه عاطفه هم خیلی نزدیکه. مدیرشون خیلی خانم بود. ثبت نام نمی‌کردن، نه که 3 ماه از سال گذشته. هم که فهمید شما طلبه ای، نه بود. آقا سید یه چیزی میگم، نه یاریا. خب هم بفرمایی. فردا برو بازار یه عبای نو بگیر. عبا بر چی؟ عبا خوده؟ دیگه پاک کنه شده، تو تهرون خوبیت نداره. نگران پولش هم نباش. طوریشو بذار ببینه خدا منو بکشه. نه خیر چیزی نشده. نه خیر نباکن. نمیدونم چرا یه وقتایی چشام دو میزنه، همین سر انگشتام هی گزگز میکنه. میگم آقا سید یه وقت مرض ناجوری نباشه. زهرا سادادی حرفا چیه؟ برای خستگیه. مدت شما خسته شدی، حرفا چیه میزنی؟ سلام علیکم آسد رضا. علیکم السلام آج آقا. سلام علیکم. آقا بلالله خدمتون عرضم که جلسات درس حاج آقا رحیم از هفته دیگه در اینجا برقرار. آشه خادی مطلعن ما خیلی تلاش کردیم تا ایشون رو متقاعد کنیم که جلسات درس اخلاقشون رو در مدرسه ما برگزار کنن. خدا خیرتون بده. فلذا همه باید تلاش کنیم که درس ایشون مرتب و منظم پیش بره. بی‌نظمی هم از طرف آقایون طلاب نباشه بهتره. متوجه عرضم هستید که؟ بله. نمازتون دیر نشه، التماس دعا بفرم. شاممون داشت میسوخت. برای عاطفه جونی ماکارونی درست کردم. یه ذره دیگه صبر کنی تموم میشه ماما. بیا بگی. یه روپوش قشنگی برای خانم جونی درست کنم. بذار ببینم تکون نخورو. امیرآقا بابا رو اذیت نکنی یا؟ نه اذیت نمیکنه. اومده سراغ کتابای بابا. یا بابا. یا بابا.
زهرا سادات فکر کنم بچه خود چه کثیف کرده. آره اومدم. بیا ماما جون کار خرابی کردی. بیا بغل ماما. ماما باز که رفتی. حاطفه جون یه ذره صبر کن الان میام. این داداشی گناه داره پاش میسوزه. خسته شدم. زهرا سادات اگه میتونی با یاج خانم صحبت کنی که مراد سنشو بکنه. نه آقا سید، یه ازم خانم تنها نیست که، یه دختری هم باشه یمونم نوشه. حالا اینکه چرا قایمش میکنه خدا عالمه. امیر آقا تمیز شده، گل شده. آقا سید بی زحمت اون چرا آشپزخونه رو خاموش میکنی قضا تن نگیره؟ زهرا سادات اون موقعی وضو میگرفتم گفته چیکار کنم؟ چیز مهمی نبود. سید، ابا هم معتی گرفتیم یه توکیپا میریم بازار فرش. اونجا یه حاج مسعودی هست خیلی آدم خوبیه با من آشناس. از جهت فروش قالیچه عرض میکنم. حالا تا قالیچه تموم شه وقت زیاده. البته ما برای تملق چاپوسی گفتیم واسه حاج خانم مادر امینعلی برکی یه آستینی واسه ما بالا بزنه. سید نمیدونم چیه حکمتی به طلبه جماعت دختر نمیدن. من اگه چی بشه شانس بیاری مثل یکی از این مدرسه‌های ما هادی دورچه‌ای. رفته دختر یکی از این کله گنده‌های صنف طلبه جواهر گرفته. هم دنیا رو داره هم آخرت. بله بخند بخند بایدم بخندی، درد تنهایی نکشیدی که. روز باربری و درس و بحث و مدرسه، شبم تا صبح باید با شیطان رجیم سر کله بزنی. نه داریم که یاده قشنگه چیه ماما؟ ببین چه دختر نازیه. بیا مامانی بشقابا رو ببر تا منم پلو بیارم. مامانی یه دقیقه صبر کن. امیر آقا بخوره. گان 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 بخو مامان بخو قومونت برم. ماما سلام خانم قشنگه، چرا نمیان تو؟ غذا خوردی؟ نه نه خوردم. اسمتو به خاله نمیگی؟ هر کی اسمشو اول گفت برنده است. آتفه اسمم آیده است. خدا هست مشکل نیست، چشم هم بزنی بهمن هاشمی نیست دا یشم بشم. مامان بریم اینجا. کجا مامان؟ شهر بازی، همش اسباب بازیه. دست شما درد. اگه عاطفه جونی تو مدرسه تهران شاگرد اول بشه میبرم شهر بازی. مامان گشتمه کشتم میخوریم. عاطفه جونی اینو بخور تا شام حاضر شه. بخور. آهای کوچولو هم مال امیر آقا. بفرمایید مامان. بهتره اینجا هوا سرده، شما هم که اصلا حواست به خودت نیست. دست شما درد نکنه. با یه همه گرفتاری که وقت کردی اینو ببافی. آقا سید ژاکتت هم کهنه شده. ایشالله دو سه روز فرصت کنم میرم کانوا میگیرم یکی آخ چی شد؟ هیچی چیزی نیستش، همه گفتم که چشام گاهی دو دو میزنه. بده دستو ببینم. چیزی نیست، زخم که دیدن نداره. شما به کارت برس، من خودم درستش میکنم. عاطفه جونی مامان بیا این سفره رو ببر. وقتی
آتف جونی زود باش مامان دیر شد. واکمن خرابه. خراب نیست قربونت برم، شما حواست به تلویزیونه. آقا سید یه روز هوا خیلی سرده، شال گردن یادت نرا بودمون. ماشاءالله آقا سید. حالا شدی یه طلبه تهرانی. لازم نکردم نامه بنویسی، هر چی میخوایم به خودم بگو. بیا برو تو. عزم خانم من با خودم میبرمش، مراقبش. اذیتت میکنم خانم جان. جان کمک میکنه، شما بیرون چیزی نمیخواد؟ چرا، نیم کیلو سبزی خوردن اگه گیرید اومد بخرد. دست شما درد نکنه. شهرمنده جد بزرگوارم، اگر اون عمو را از سرت برداری شاید مشتری به پست ما بکنه. شما هم یه زحمتی بکش، یکی دو ساعت این کاسبی رو فراموش کن. بذار ما این جلسه اول به موقع برسیم کلاس. شما چرا با این همه کمالاتتون؟ کسب روزی حلال نقدن عین جهاده. مکاسب شیخ انصاری که انشالله مطالعه کردین. الله اکبر. اینم برای کسب روزی حلال شما. خدا رو شکر در این همه بحث و گفتگو شما مسائل مربوط به کسب و کار رو خوب یاد گرفتید. نقدن تایی فرمونید. حضرت حق انگار ما رو ساخته واسه باربری. ولی خب آقا جونه ما دوستاش ما رو به لباس روحانی بده. ما هم که دل نازک دلش نشکن. حالا قرار نیست مشتهد جامع شرایط بشن. همین سطح و مقدمات واسه رتق و فتق امور شهر ما کافیه. الحمدلله روزی ما هم رسید. آسد رضا سلام علیکم. آقا علیکم السلام. شما مسی تذکرات بنده رو فراموش کردید. اختیار دارین آقا، این چه حرفی؟ یه مشکلی پیش اومد. علی حال جلسه امروز که تموم شد ان شاء الله جلسه بعد. باعث بشه. عجله نکنم آقا، ان شاء الله جلسه بعد. حسین خوب بنده خدا گناه داشت. آدرس هم که بلد نبود، دیدین که خدا رو خوش نمیواد اگه همجوری برش میکردیم. حسین جلسه اول که مقدماته که ماشاءالله خودتون بلدین دیگه. سلام علیکم. سلام علیکم آقا شهادی دارچه ای؟ بفرمایید. دیگه این همون شیخیه، گفتم دختر سنف طلا فروش ها اینا به خاطرت هستش که فل پا هم سوز جو بی زحمت یه لیوان رو برای عاطفه میاری؟ ببخشید نمیدونم چرا یه هایی جوری شدم. خسته شدی، یه کم استراحت کنی خوب میشی. بیا عاطفه جون بخون. عاطفه هم خوابید. میدونی آقا سید عاطفه جونی هم این خودم شده، نصف شبا از خواب بیدار میشه تشنشه. زهرا صدا شما حالت خوبه؟
هیچ. نه خوبم خوبم شدم اینه و بی بی جان خدا بیامرزم، پاهم جون نداره نمیتونم تکونش بدم. برم بخوابم فردا خوب میشم. آقا رفیقت کجاست؟ آقا بیا این ماشین رو ببر. الان آمبولانس داره برای من مسئولیت داره. بیمار رو ببریم چش. الان. ببر بذار اون ور کیوز. بله چش خب اینم الان حکم آمبولانس داره دیگه بیمار آوردیم. آخه این کجاش حکم آمبولانس داره؟ بابا من مسئولم. بعد بگو چش. الان آقا شما برید داخل من جابجاش می‌کنم. چش کجا بر ببرم؟ ببر اون ور کیوز. چطوری بهتر؟ نه هنوز درد می‌کنه. آخه درد می‌کنه. دانکو. آقا ماش الان یه آمپول دادن خوب. سلام علیکم. چی شده؟ والا چرس کنم آقای دکتر، یه چند روزی هست میگن که چشاشون دو دو میزنه، انگشتاشون گزگز میکنه، البته زیاد کار میکنن. امشب ناغافل پاهاشون سوس شد، حدس بنده اینه که به خاطر همین کار زیاد باشه. چند وقت اینجوری شدی؟ همین یه چند ماهی میشه. خودش میگه چند ماه، شما میگه چند روز. بیمه هست؟ خانم پرستار، خانم پرستار. پاهات هم میرسه؟ بله آقای دار. کجاش؟ همه جاش. اینجا هست داری؟ نه. اینجا چی؟ نه اینجا یکم چشماتم دور دور میزنه. آقای دکتر خدا صبرتون بده. این پاکم همینطوره؟ بله. سوزن سوزن میشه؟ بله. سلام علیکم. کسی اینجا نیست؟ آقا سید، طور جدت منو ببر خونه. طوریم نیست با خدا، تا صبح خوب میشم. اینجا یه خوفی داره. سلام علیکم. آزمایش داری؟ بله بله بفهم. آزمایشا رو که دادی؟ درد که نداری؟ نه آقای دکتر، میتونم برم خونه؟ پس برای چی اومدی؟ بعد تا صبح صبر کنی جواب آزمایشت بیاد. دکتر متخصص هم ببینتت بعد. میگم یه آرام بخش بهش بزنن استراحت کنه. شما هم همینجا باشید که اگه وقت کاری داشت. دکتر اگه بشه من برم خونه، بچه‌هامون تنها. خودت میدونی. فقط زود برگرد، ممکنه کاری داشته باشه. خانم من تو اتاقم هم، اگه موردی پیش اومد خبر کنید. چشم آقای دکتر. Thank you.
پاشو استوه پاشو دیگه چرا میخوابی؟ پاشو پاشو دیگه خوره زهرا کو بابا مغز نه سرت کن چه تلویزیون بری کن بری ارباب این چادر نماز مادرت کجاست؟ تو آمده اون اتاقه آتف خانم تو که بایستادی هنوز تلویزیون میبینی بدو بدو مدرسه دیر شد بودو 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 کتاباتو برداشتی؟ بله ارباب باز که رفتی سراغ تلویزیون بشین بابا بشین بابا جان شما که عبدوش کن بودی بجون بجون بیا بیا بودو بیا برو تو این روز از مدرسه خبر نیست بودو بابا سلام علیکم آجم علیکی سلام بی این طفل معصومه ناشتایی دادین ناشتا بابا خدا هیچ خانه ای را بدون زن نگذار بیا مادر این لغمانو بذار تو کیفت رو پوشت هم که دویمه هاش خوب نبستی خاله زهرا من میوال مدرسه امروز نمیشه فردا خاله زهرا بیاد بعد آقا سید برو زنت هم امروز ورشتا بیا خونه نگذار نگرش دارم بیمارستان چشم هاچ خانم فقط اگه زحمت بکشین بچه کوچیک را نمیدن تو بیمارستان گفتم یک لطفی بکنی شما حرفا میزنی آقا سید من با این زانه درد میتونم از پس بچه بر بیام من اگه زحمت در نمی کنم ببخشید یا الله سلام علیکم ببخشید تازه خوابش برده طفلی خیلی بیقراری میکرد همش دلتنگ بچه هاشه شما شوهرشی؟ بله بله خدا عافیت بده انشاءالله خیلی ممنون سلام علیکم الحمدلله بهتری شکر خدا آقا سید جانم من ببر خونه بچه ها تنها گناه دارم به خدا چشم شما اجازه بده ببینیم دکتر چی میگه چشم شما اینجا چی کار میکنی؟ سلام علیکم گفتم تو این اتاق چی کار میکنی؟ اینجا بخش زناست بفرمی بیرون آقا سید شوهرمه شوهر شماست شوهر بقیه مریضا که نیست بفرمایی بیرون فقط ساعت ملاقات واسیم تو بزن باید ببخش شب آمدیم اورژانس نگفتن چیه حتی آزمایش هم دادیم منتها گفتن باید پزشک متخصص ببینن رود نمیشه منو نگاه کنی ولی خوب تو بخش زن و جلوم میدی حواسم نبود حق با شماست من که عذرخواهی کردم خانم دکتر توصیفیان دکتر خانومته اونجا صبحم ویزیتش کردم میتونی از ایشون بپرسی خانمای دانشجوی پرستاری دقت کنید این نوع بیمارا مراقبت ویژه‌ای لازم دارن سلام علیکم سلام من شوهر خانم معینی هستم خانم معینی زهرا سادات معینی کدوم اتاق همین 403 گفتن شما دیدینشون آها اون خانم جوانی که متاسفانه مشکوک به ام اس خانم شماست MS؟ یک بیمار مشکوک به MS براتون مد جالب باشه بیاید ببینیدش بیماری MS در خانوم ها شایع تره به خصوص در خانوم های جوان هر بیماری هم مشخصات خودشو داره یعنی چی؟ یعنی هم علائم بروز بیماری
هم ادامه بیماری ممکنه با هیچ موردی مشابهت نداشته باشه. ظاهرا این بیمار از چند ماه پیش دچار دوبینی میشه، بعد هم بی‌حسی نوک انگشتان دست، بی‌حسی عضلات پا. البته مریض و خانواده‌اش این مسئله رو جدی نمیگیرن، فکر میکنم دچار خستگی شده. اون حمله اول بوده، یه حمله خفیف، تا اینکه دیشب دوباره یه حمله دیگه صورت میگیره. علائم عصبی واضحه، اختلالات تعادلی، ضعف اندام‌ها، اختلالات بینایی، اما تشخیص قطعی با ایمارای ممکنه. ببخشید خانم دکتر. جانم این چیزایی که فرمودین ذرا صدات رو عرض میکنم، یعنی چی؟ خانم شما مشکوک به بیماری MSه، البته باید MRI بشه تا مطمئن بشیم. بله، حقیقتا من اطلاعات پزشکی ندارم. این MS چی هست؟ MS یه نوع اختلال عصبیه که ممکنه منجر به فلج بیمار بشه. البته هنوز چیزی قطعی نیستا، فعلا چند روزی مهمون ما هستن، انشالله که مسئله مهمی نباشه. شما عکس اتاق 402 رو آماده کنین، یا آمپول مسکنم بزنین به اون حاج خانم، مراقبش باشین بیشتر، ایشون از آشنایی دکتر صالحی هست. چشمان دکتر. شما شغلت چیه؟ من طلبه هستم. آخوندی؟ نه خیر، عرض کردم طلبه هستم، درس میخونم. خب فرقش چیه؟ بالاخره آخوند میشی دیگه. ببخشید خانم دکتر، گفتن زهر سادات داره فلج میشه؟ پس تکلیف ما چی میشه؟ امیرعلی، امیرعلی بچته؟ خانم پرستار! زهرا خانم کجا داری میری؟ برو! بگی زهرا صدا! حسین من رو! چی شد؟ تو رو چند بزن عزیزم! بزن تو خونه خودم بمیرم! برو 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 خانم بالی زنزه بقلشو بگیر آروم! آقا حسین تو رو خدا داره جدت من رو بمیرم خونه! عزیزم هیچی! من اینجا بلن آروم سیه. علیکم السلام. بهتر انشالله. شکر خدا. حالا دعا کن دیگه، همین دعا کنیم. هرکزا ما که نقدر فقط دعا بلدیم و کمپوت. خدا بهشون صبر. آقای خادم نیشابوری به بخش زنان. سید شما رو صدا میکنه، معروف شدی یا؟ همین یکی رو داری آج آقا؟ نه خیر، دو تا بچه هم دارم. معلوم نیست چه بلایی سر این بیچاره آوردی که به این روز افتاده. بله؟ اینا رو باید از داروخانه بیرون بگیری. ببخشید، امکانش هست یه چند لحظه ببینمشون؟ بردنش امارای. این بنده خدا چند ماه مریضه، معلوم نیست حواست کجا بوده. شرمنده همید آقا. بریم دوا خیلی گرم. سیه تو کی میخوای دست از این تعارفا برداری؟ چون به لب میکنی آدمو. تو این کسادی الحمدلله دیروز کاسبی خوب بود. آقا سید بفرمه خدمت شما. ممنون. امری نیست پس پایین منتظر میمونم. حاج آقا بیا اینا رو خودت براش ببر، فقط خیلی طولش نده، وقت استراحت مریض هست. خدا خیرتون بده.
یا الله یادت نره. با دکترت صحبت کردم، میگه یکی دو روز اینجا بمونی مرخصت میکنم. البته اینجوری بدم نشده، شما که تو خونه آروم قرار نداری، اینجوری یکم توفیق اجباری هم هست، استراحت میکنی. حالا بیا یکم ازی بخور، به قول اعظم خانم جون بگیری. زهرا صادق، تو به خدا گریه نکن، طوری نشده، یکم ضعیف شده بودم خوب میشه. ارواح خاک آقای خدا بیامرزد آقا سید، تو رو به جدم فاطمه زهرا قسمت میدم، شما یکی راستشو هم بگو. آقا سید، شما که هیچ وقت دروغ نمیگفتی، دارم فرج میشم ها؟ مرزیم لاعلاج شما بهم بگو، بذار زمان خودت بشنم. تکلیف بچه هم چی میشه؟ عاطفم باشه. خدا ببخشی خانم سپیده. بله خانم سپیده، ما امروز خیلی به شما زحمت دادیم، اجرتون با خدا. من و زهرا صادق 8 سال عروسی کردیم. پس خیلی کوچیک بوده. شهرستان رسم خودشو داره. عرض میکردم تو این 8 سال هیچ وقت تنهاش نگذاشتم، به خصوص طاقت دوری بچه ها رو نداره. شما خودتون خانومی، حتما مادرم هستی، به هر حال این چیزها رو بهتر میفهمی. براش خواهری کنی، ممنونتون میشه. عاطفه خانم، مشق نداری نشستی پای تلویزیون؟ نوشتم. میسوزه. چی؟ میسوزه. چی میسوزه؟ زیر گاز را کم کن. بابا گاز دمه. دارم برای داشت درست میکنم بابا. مامان کجاست؟ مامان مریض شده، باید یه چند روزی بیمارستان بخوابه تا خوب شه. به من گفته به عاطفه جونیش بگم این چند روز باید مواظب بابا و آقا امیرعلی باشه. مامان زهرا میگه سوپ برای مریضه، بچه ها باید ماکارونی بخورن. بله، اما از این آشی که من میپزم شما بخور، میفهمی که امیرعلی هم آش دوست نداره، ماکارونی دوست داره. دیگه عاطفه خانم داره بد اخلاقی میکنه، کلام میره تو هم. امیرعلی خودتو خراب کرده. میسوزه. کمش کردم. سینم میسوزه. امیرعلی بابا کار خرابی کردی؟ حالا باید چیکار کنیم هر با؟ باید عوضش کنیم. حالا شما کجا میری؟ مامان زهرا گفته وقتی امیرعلی رو عوض میکنی من نگاه نکنم. آبا بله آقا، بله. خب شنباره امیرعلی رو در بیاریم. پوچکه چوبا نکن، باید بری تو همون بشوریش. اروا بابا رو دستنها نذار، میخوام مشقام بنویسم. تو که گفتی مشقاتو نوشتی. میخوام دوباره برویسم. من کمک رسی میکنم. امیرعلی بابا آفرین، تمیز شده. ببین یاد بگیر، یاد بگیر عاطفه خانم نشسته داره مشق مینویسه.
نوشتن تموم شد. امیرعلی بابا حالا پوشکت کنم با کلا. پسر بچه چی کار میکنی؟ گیش کرده خسس کرد، باید لباس تو را بشوری. سوخت قضا سوخت. سلام علیکم آج خانم، بفرمین تو، بفرمین. زحمت کشیدین آج خانم، غذا بود؟ خیلی میدونم بویش خونه رو برداشته. بسم الله. بیا عربا، بیا خدا برات رسون. غذای ازم خود ما دوست ندارم. ناشکری نکن بابا، خدا قهر میکنه. بد مزه است. دیگه داری حوصله‌ام سر میبری. بیا بشین غذا تو بخور، تلویزیون خاموش کن. اون تلویزیون خاموش کن، بیا اینجا. خاموش کن، بیا بخور غذا تو. تمام حال ساله یه چند روزی مادرت نیست، عوضی که کمک من باشی هی بهانه میگیری. بخور داغه. غذا بخور بابا، چاق بشی. بخور بخور یک کم. ای بابا الان میل نداره، الان امیرعلی سیره. بابا بخوره. بخور بابا، بخور، الان داغ نیست دیگه. بخور. پدر صلواتی، من نمیفهم. ارباب بیا ببین داداشت چی میگه. نانای نای میخواد. نای نای چیه؟ روزایی که شما نبودی بعضی وقتا مامان زهرا پردر میکسید، به اون نانای نای میکرد. دست زهرا صدا درد نکنه، همین مونده ما برای شما نای نای کنیم. چیه مگه؟ خیلی هم خوبه. حرف نباشه، برو تو اتاق بخواب. بیا بابا، بیا. آب میخوای؟ نه خیلیم، مامان زهرا میخوام. مامان زهرا باید دو روز بیمارستان بمونه تا حالش خوب به خوب بشه. تو این دو روز هم دختر بابا باید خوش اخلاق باشه، مراقب آقا امیرعلی و باباشم باشه. موقع خوابم دعا یادش نمیره. چه دعایی؟ باید دعا کنی که خدا مامان زهرا رو خوب کنه که زودتر بیاد پیش ما. خدا الان بیداره؟ خدا؟ خدا همیشه بیداره. بخواب.
سلام علیکم آیده خانم. سلام. مامان بزرگت کجا؟ پاش در میکنه. سلام علیکم آج خانم. بلا دور انشالله. دیشب تا صبح نخوابیدم از پادر. خدا عافیت بده. من داشتم عاطفه رو مدرسه من نوبت بیمارستان دارم. موندم که چه جوری 3 ماه پیش نوبت گرفتم. چه جوری خودم رو برسونم بیمارستان. خدا همه مریضا رو شفا بده انشالله. عاطفه بده بابا دیر شد. اومدم. بزرگ شدم خودم میتونم برم مدرسه. گم میشی بابا جا مگه عروض با مادرت نمیرفتی؟ سلام. گم نمیشم راه ها بلدم خودم میرم شما نمیخواد بیا. کجا میری بابا؟ سلام علیکم. درس های آج آقا رحیم کجا برگزار میشه؟ تو مدرسه. ممنون. اما فکر میکنم مقایس آج آقا رحیم یه قدری برای آقازاده سنگین باشه. فکر نکنم باید بشیم اما بر بیفت. اگه سنگین بشی که دیگه نمیتونی قدم از قدم برداری. ولی اگه به حرف خدا دل بدی می‌بینی که خدا چجوری راه تو روشن می‌کنه. بچه داشت از پشتبون می‌افتاد زمین. هیچ کس هیچ کاری نمی‌کنه. یه پیر مرد ساده دل روستایی که اونجا بود سرش بلند کرد رو به آسمون گفت خدایا خودت نگهش. بچه هم اونجا میونه زمین و هوا مون. مردم ریختن دورش که تو کی هستی و معجزه و کرامت و این حرفا. پیر مرده همینطوری حاجواج مون گفت مگه باید غیر این باشه. خدا هر چی به من گفته گفتم چشم. منم هر چی به خدا بگم روم و زمین نمیندازه. یه پیر مرد ساده روسته نه فلسفه خونده نه سر از علوم غریبه درآمده نه اهل ریاضت و چله نشینی بوده. فقط راست حسینی به هر چی فهمیده عمل کرده. هی علم رو علم سواد رو سواد سیاهی رو سیاهی اما عمل نباشه چه فایده؟ به جای اینکه جمع کنی بریزی. اصلش نوره. سلام علیکم آجا. سلام علیکم و رحمت الله. بهتر نیست این کارهای زنانه رو به اهل منزل واگذار کنید؟ آقا جون شما کارهای واجبتری دارید که بعد انجام بدید. حرمت این لباس رو حفظ نمی کنی به خاطر رضای خدا حرمت این مدرسه رو داشته باش اقلا. اون طرف خر بر شیطون لعنت. بعد از ندونسته ها اول حساب داشته ها رو می رسن بعد حساب نداشته ها. نمیشه شما یه امروز مراعات باباتون کردی؟ تازه رسیده بودیم به جای خوبش. پاک آبرومونو بردی بابا. حالا چه عجله ای بود؟ حمید آقا یه آشنایی تو بازار فرش داشتی. هنوز باش مرابطه داری؟ خیره انشالله. میخواستم اگه بشه قالیچه رو پیش فروش کنم. مادر امیرعلی که بنده خدا گرفتار دوا درمونه. نکنه خودت یاد جوانی یاد کردی. بالاخره باید این روزا رو گذرون. الخیر و فی ما وقع. علی آقا سید. بس طلبه‌ای با فهم و کمال تیم شما کار زیاده. چرا منبر نمیریم؟ خیلی برات ردیف کنم. وقت برای این کارا زیاده. شما نقدن یه مشتری برای قالیچه دادی. متاسفانه حاج آقا حدسم درست بود. نتیجه MRI و نتیجه آزمایشا بیماری MS همسر شما رو تایید میکنه. خیلی آروم شروع شده ولی الان در حال پیشرفته. این بیماری ناشناخته است. درمان قطعی هم نداره. فعلا با دارو میشه جلو پیشرفت بیماری رو گرفت. یه چند روزی مهمون ما هستن بعد میبرنشون خونه. دواهاش هم خودتون بهش بدین. دعام فراموشتون نشه. خانم من میرم اتاق دکتر عبدی. اگر منو کار داشتین صدا کنید. باشه خانم. حاج آقا این لباس خیلی بهتون میاد. چرا همیشه نمیپوشین؟ بعضی وقتا به درد میخوره.
اگه بخواین میتونین یه دقیقه بریم ببینینش. قبول باشه. قبول حق. کاش بچه رو هم آورده بودید. والا قدغنه، خودم هم به زور را میدم. میگن فقط ساعت ملاقات میتونه بیای. ساعت ملاقات هم بچه ها راه نمیدن. با دکتر حرف زدی؟ نگفت من چم شده؟ والا با دکترت حرف زدم، میگفتش که آقا سید تو را خدا راستش رو بگو. زهر و صداد، من کی تا حالا به شما دروغ گفتم؟ دکترت گفت یکی دو روز دیگه مرخصت میکنم، فقط یه شرط داره. دکترت گفت وقتی زهر و صداد برگشت خونه برای بچه ها نای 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 کنه. حالا شاید منم بود. ای وای خدا منو بکشه، سر به سرم میذاری؟ میخوای من از خجالت بکشی؟ از سفر الله، کسی واسه بچه ها نای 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 کنه خجالت نداره که. اذیت هم نکن برگرد به تا. بیای تهران خواهر جان، بیای تهران. بالاخره ببین شما دو تا خانم حرفمو بهتر میفهمین. نه خب بعضی کارا از عهده ما بر نمیاد، زهر سادات هم که اینجا کسی نداره. بره چی آخر برج؟ خدا نگهدارشون باشه. نه خیر خیر، باز اگه تونستی بچه ها رو بسپری به والده احمد آقا خیلی خوب میره. سلام علیکم آیدا خانوم. پاشا ببین کی اومده. بیا تو عمو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آفرینم و باریکالله، چقدر خوب قرآن میخونی. کی بهت یاد داده؟ اعظم خانم یادت دادن؟ نه، خاله زهرا یاد داده برام. جانم بابا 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 گریه میکنه. نه نه میکنه. پس اقلا پاش هر با پردار بکش. آن راز توی این، تو همان موجودی است که مخاطب هر عین قرار. دو تا قهوه، یه دو تا آب. هیچ موجودی خدای جز پروردگار خاص خویش ندارد. سبز سبز.
است. آدمی را چهار نفس است و هر یک را مرتبه نفس نامی نباتی، نفس حسی حیوانی با وجدان، نفس رحمان، نفس رحمانی همان جوهری است که سوار وجود مادی و معنوی در آن منکشف شده است. رحمت الهی دو ساعت دارد آبی، حالا دو خونه قرمز، یک ساعت آن مترادف است با حقیقت بود، یک ساعت آن مترادف است با موهبت وجود حق آن. زهرا سادات خواب تشریف دارم، ببین کی اومده. دیگه اخماتو وا کن، اینم بچه های خوشگله. آقا سید رضاتون هم برای گل آوردن. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام از خانم. بهتره انشالله. شکر خدا بهتره. چرا زحمت کشیدی؟ انشالله زودتر که سالات رفت بشه تشریف ببریم منزل. بفرمایید، شیرینی بفرمایید. یا الله صاحب خونه. با اجازه. اینی که میگن زن دوم از اوجب واجبات. فعلا ما تو واجبش هم موندی. خیلی خوب، خوش کن بیرون مهمون داریم. بد نیست، زیادم جالب نیست. تازه کاری؟ نه خیر، اختیار دارین. سالهاست خانوادگی تو کار فرشن، البته بیشتر خانوادهشو میوافن، مثلا اینو زحمتشو سید کشیده. بازار خرابه، خیلی سخت بشه ردش کرد. اگه تو شب عید بتونی تمامش کنی یه کاریش میکنم. نه آقا، نه حاج آقا، تا عید که توکل به خدا تمامش میکنم. پس معامله تمومه، اینم پیش قصتش. به به، مبارک باشه حاج آقا، انشاءالله نقدن خداوند تو بهش جای دنج آروم نصیبت کنه. اگه چیزی کم و کس داشتی به این آقا حمید بگو میدم برات بیاره. لطف کردی حاج آقا. هستم خدمت. اول فوت کنید بعد بخورید. خدا حافظ. خدا پشت و پناهشو. ارباب شام بریم بیرون. آخ جون، پیتزا. آماده؟ بکش. آماده؟ حالا هلو برو بگردم. حسین، به مادر همدهی گفتی عبای ما داشته باشه؟ بله دیگه، از همون لبخند ملیت معلومه اصلا نمیشه رو شما حساب کرد. آقا شما نگران نباش، گفتم. گفتی؟ ایشون باهاشون صحبت کرده، گفتن اجازه بدین یه چند وقتی ما فکرامونو بکنم. نه همین دیگه، همه بدبختی مثلا همین فکر کردنه، فکر میکنن میگن نه. شما توکل کن به خدا فعلا قضا تو بکن. من هر سادم عقب افتادم. بچه ما بذار از پیتزای خودتون بدیم. Thank you.
وسط چرا افتادی؟ گفتی بیام کمک. دست شما درد نکنه، خودم میتونم بیام. زهرا جان بیا بشی، برم برات یه چای بریزم. این مدت خیلی به سختی افتادی ها شما. شما که از این تعارفا بلد نبودی. تجویز خانم دکتره؟ دلم برای لالایی گفتن تنگ شده بود. دیگه از فردا میتونی بری به درسات برسی. این روزا که همش گرفتار بیمارستان بودی. حاج آقا رحیم کسالت داره. فعلا درس و بحث ما تو خونه هست کنار شما. اگه خسته شدی میتونی بیرونم کنی. قالیبافیتم که خیلی خوب شده. آقا سید میگم که شما چیزی عاطفه شما بچه هست زهرا سادات. مادرش رو ویلچر دید جا خورد، عادت میکنه. حالا شما چایی تو بخور تا من برم قرصاتو بیارم. فردا میرم آمپولاتو میگیرم. خانم دکتر گفت تا یکی دو هفته آمپولاتو بزنی خوب خوب میشی. به قول حمید آقا نقدن با یه قرصا سر کن. ارباب راه بلدی میخوای من نمیام مدرسه؟ نه بیا. میگم ارباب این چی کلکیه شما سوار میکنی؟ هر وقت ما یه لباسای تنمونه همچی مثل باد میای که ما بهت نرسیم. هر موقع هم که ما همینجوری در خدمت شمایی دست ما رو صفر میچسبی که فرار نکنی. ها بابا زهرا سادات، زهرا سادات، داری چی کار میکنی؟ زهرا سادات دوازده تا آمپول مصرف یه ماهشونه با بیمه میشه سال 10,000 تومن. بدین زحمت بکشین بدین. ببخشید یه زحمتی میکشین، از این عصایی هست که تا آرنج میاد، از اونا هم میخواستم یه دونه؟ نه دیگه همون دوتا. ببخشید لطفی میکنی از اون بروسا بهم بدین؟ کدوم رنگشون؟ اونم صورتی هره بود. تو کجای زهرا سادات؟ یادم دایی سادات دارین چه کار میکنین با خوده؟ چرا راه افتادین؟ شما باید الان استراحت کنین. میخوام برای بچه هم مکرونی درست کنم. از مدرسه میاد عاطفه گوشتش. بابا ظرفا را چرا ریختین؟ گفتم آقا سید سبزی بقر آش درست کنم برای اون. چم آش دوست نداره، آش دوست نداره، ما کار نمیخواد. ما کار نمیخواد. وای سید مریضی موری سراته کن. آه.
چرا لغوازه میکنی مادر؟ شما برو استراحت کن مادر جان، من خودم براتون ماکارانه درست میکنم دیگه. بلند شو مادر، بلند شو عزیزم، بلند شو مادر، اشکال نداره، من خودم اینجا رو تمیز میکنم. چرا فقط خودت اینطوری میکنی؟ من هرچی میخوام خودم درست میکنم. بیا برو تو اتاق، بر شیطان لعنت. چرا راحتم نمیذاری؟ مگه پات درد نمیکنه؟ بیا برو خونتون، بعد وقتی خودم ببینم. تو چرا زل زدی به من؟ بیا دست ماما بزرگتو بگی برو خونه، زود باش. بیا برو تو اتاق. آقا سید کجاییم؟ ببین چه اوضاعی درست کردی، من که از پسش بر نمیام، خودت بیا یه کار درست کن. لا اله الا الله، نهلت بر شید. دست من نزنیا. به خود اگه دست من نزنی خودمو میکشم. آقا سید میبینی دیوانه شده؟ شما باید ببخشید آج خانم، بفرمه شما، من باش صحبت. دست درد نکنه امو جان، برو برو کمک جان بابا جان. آج خانم خیلی باید ببخشید، من شرمنده. زهرا سادات زن خانم راست میگه، فکر کنم دیوونه شدی. بابا رو میخواستی؟ آشپزخونه رو چرا به هم میریزی؟ کار منو میخوای زیاد کنی؟ حالا میگی بفهمم چی شده؟ دیگه چی میخواستی بشه؟ خاری از این بیشتر که به روم میاری، آشپز خونم شما باید جمع جور کنی؟ دارم فرج میشم نمیبینی؟ دستم جون نداره، پا مال خودم نیست، یه غذا نمیتونم برای بچه هم درست کنم، همین یه ماکارونی ساده. زهرا جان همه مریض میشن، مریضی مال آدمی زاده، شما هم یک کم استراحت میکنی، دواهاتو میخوری، توکل به خوده تا چند وقت دیگه خوبی؟ فکر میکنی من بچه هم؟ میخوای من رو گول بزنی؟ فکر نمیکنی من میفهمم که دلت برام میسوزه؟ شمیه دیگه گوشت خدایا جان نمیکشی رو آدم کنی حق فاطمه زهرا خفتم نده به تو عزت بدیم. زهرا سادات چرا کفر میگی؟ خدا قهرش میگیره، ناشکری نکن، به فکر زندگیمون باش. برو به براستایش کن، اصلا برم گرد و نیشابور، خسته شدم، اصلا طاقت این خونه رو ندارم، خسته شدم. خسته شدی؟ منم خسته شدم. خیال میکنی خیلی به من خوش میگذره؟ این کتابو میبینی؟ یک ماه لاشو باز نکردم، کارم شده پخت و پز و کنشوری بچه ها، تو که همه شو آوناله میکنی. خیر سرم آمدم درس بخونم، این شده زندگیم. میخوای بری نیشابور؟ میبرمت، همین فردا میبرمت، میبرمت میذارمت اونجا، خودم یه گوجره میگیرم میشینم سر درس و بحثم، عین همه طلبا. بچه‌ها رو میدم به مادرم آبجیم، خوبه ها؟ همین رو میخوای ها؟ همین رو میخوای؟ منم همین رو میخوام، همین رو میخوای تو هم؟ چه خبر آقا سید؟ شما دیگه چرا صلوات بفرست؟ اله هم میشار و دینن داولی بیزی دست ریلی بزنی دست ریلی نخبرد مگه؟ روم سیاه آقا سید، حرارم کن. اینجوری حرف نزن، دلم میگیره، شما باید منو ببخشی. زنت شدم که خدمت اولاد پیغمبر بکنم، حالا شدم سربارت. اولاد پیغمبر بودن لیاقت میخواد، این همه سال شما جور ما رو کشیدی، یه چند وقتی هم ما خدمت شما رو بکنیم، اینجوری اقلن حواسم به دوربرم جمع میشه. شما تا حالا سر ما داد نزده بودین، ماشاءالله صداتونم. خدا از سر تقصیراتم نگذره اگه یک بار دیگه صدام رو شما بلند کنم. البته شما هم کم نیوردی،
تو رو به خدا بروم نهیر، دست خودم نبود که. حالا من که هیچی، این بند خدای اعظم خانم که به سکته انداختی. خدا من بکشه، احترامشو نداشتم، باید یه جوری از دلش در بیارم. این هم شیرینی بعد از دعوا. چقدر قشنگه این آقا سید، شما اینقدر خوش طریقه بودی؟ این به سر شما قشنگه. این هم دوتا عصا، خیلی راحت، زود بهش عادت میکنی. برات آمپولات هم گرفتم، باید بریم درمونگاه. این هم هست. چقدر خوش رنگه این، برای موهای عاطفی. برای شما گرفتم، دوست دارم جلو خودم موهات شونه کنی. آقا سید میبخشین، میشه عاطفه رو صدا کنی؟ کارش داری؟ میخوام برم دستشوی. دستو بذار رو شونه هم، خودم میبرم. چیزی شده زهرا صادق؟ باز که شروع کردی، مگه قرار نشد؟ رومسی آقا سه، اختیار خودم ندارم، فرش رو بکن نجس شده، باید بشوریش. ببخشید آج آقا، حقیقتش یه مقدار دستم تنگه. گفتم این روزا دست همه تنگه، حالا باز اگه تموم شده بود یه کاریش میکردی، اما اینجوری که نمیشه. ما یه پیشخستی هم دادیم، ولی معلوم نیست شما که کار تموم کنید. این چه حرفی آج آقا، الان که شب عید نیست، زودتر تعویض میدم. اول ما خوبه؟ نه، اول ماه که شما نگران نباش، تمومش میکنم، اول ماه فرشو میارم. این شد یه چیزی، اینجوری واسه خودت هم بهتره، زودتر به پولت میرسی. الحمدلله موزه زحمت خودتو داری میگیری، حقته. اما مومن واقعا انقدر قابل ندارستی که کم و کسری داری به من بگی؟ علیکه سلام، چیکار میکنی پدر صلواتی؟ واسه خاله زهر از دعا کنم حالش خوب باشه، نمیاره. دعا کن دعای تو مستجاب باشه. چوه درخت ای و ربی من دی غیروک
ساعت دیگه میام دنبالت. حاج خانم جون شما و جون بچه. آقا سید خیالت راحت باشه. هم زنتو مواظب باشم هم بچه‌تو مواظب باشم. سلامت باشی. شما بری هوا بخور. سلامت. خدا نری خود روشی سر حال شما نگران من نباشید. شاید دارم مدرسه میرم. بچه‌رم بده من. حاج آقا رحیم بهتر شده. میام دنبالت. سلام علیکم. سلام علیکم خانم. ما رو که فراموش نکردیم. اختیار دارین چه فرمایشیه؟ ما شرمنده زحمات شما هستیم. با اجازه. کجا رفتی حاج آقا؟ بچه ها خونه نیستن، رفتن همین بغل بر. پس خدا رو شکر زهرا سادات حالش بهتر شده. بله الحمدلله. چه قشنگه. اینو زهرا سادات میبافه؟ بله. یعنی با هم میبافیم. چه خوب که با هم کار میکنی. اینجا اتاق شماست؟ چه میز بامزه‌ای. اگر رفته بیرون پس حالش خیلی بهتره. بعضی اوقات پخت و پزم میکنه. معلومه خوب مراقبش بودی. الحمدلله خوبه. البته با اثار آمیر اونا رخت خواب. دوستش داری نه؟ پس دوستش داری. خوش به حالش. یه وقتایی بهش بگو این حرم امام رضاست؟ بله. قشنگه. خونه جمع و جوری داریم ولی یه حال خوبی داره. آدم رو یاد بچگیاش میندازه. این کتاب درباره ام اس بیماری زهرا سادات. گفتم شاید به دردت بخوره. دست شما درد نکنه لطف کردین. خیلی دلم گرفته بود. گفتم بیام پیش شما شاید حالم بهتر شه. احمقانه است. تو بیمارستان یکی دو بار با زهرا سادات حرف زدم. یه جوری حرف میزنه به دل آدم میشینه. نه ایمدن. من دیگه باید برم. به سلام برسونی. از طرف من ببوسینش. اصلا تا حالا خوشبختی یعنی دیدن چیزای کوچیک. اینو زهرا سادات بهم گفت. امروز مرخصی گرفتم که برم دادگاه. بعد 5 سال. نرفتم. خیلی دوستت داره. مراقبش باش. بهش بگو به حرفاش خیلی فکر کردم. حق با اونه. الان میام کفشت رو برگرم. فریم بابا چه بوی خوبی میاد. خب ارباب تعریف کن ببینم. خوش گذشت. برای ما هم دعا کردی. عاطفه جونی ماما مگه شما مشق نداری که نشستی پای تلویزیون؟ آقا سید میگم ماشاءالله خیلی بهتر از من میبافی ها.
داری شکست نفسی میکنی؟ میگم که امروز توی ختمنعام دختر همین همسایه بغلی رو دیدم. بنده خدا شوهرش تو تصادف مرده، بچه هم نداره. به نظرم دختر خوب بسازی اومد. اگه برای حمید آقا میخوای دست آستین بالا بزنی، الان حواسش جای دیگه است. اگر هم میخوای آدمی زاده دیگه، کی از فرداش خبر داره؟ خدا رو خوش نمیاد این طفل معصوم و بی مادر بمونه. شما نمیخواد نگران من باشی، من خودم به فکر هستم. چند وقت بود میخواستم بهت بگم، خدا رو شکر خودت شروع کردی. من یک نفر در نظر گرفتم، خانوم محترمیه، برای روشم به از شما نباشه بد نیست، یعنی میشه گفت اصلا قشنگه. البته جای شما رو که نمیتونه بگیره، آدمی زاده دیگه. زهرا سعادت، میخوای ما رو بکشی؟ بذار سرمه بذارم زمین، بعد به فکر هوا خورید باش. هوا خوری کدومه؟ شما خودت گفتی. من یه حرفی زدم، شما چرا هول کردی؟ زهرا سعادت، شما دلت میاد آقا سیدت تنها بگذاری؟ شما که نامهربون نبودی. شما که نبودین خانم پرستارا آمد، خدا خیرش بده، دلنگران شماست. این کتابم آورد. حالا بگو ببینم این کاغذا چیه دسته؟ کارت واکسن امیر آقاست، واکسن 2 سالگیش مونده که وقتی دیر نشه. این همون نسخه چشم شماست، همون نسخه قبلیه. ولی یه ماه دیگه نوبت گرفتم، باز دیگه میری باید اینو به خودت ببری. شما که اصلا به فکر خودت نیستی، میترسم آخرشم کار دست خودت بدی. آسید جان، بچه ها مادر میخوان، شما که نمیتونی باید به درس رو برسی. فقط تو خدا خیلی هم قشنگ نباشه، من از خود صدق میکنم. ساعت چنده؟ 8:30. مدرسه عاطفه. حسن خانم داشت میرفت بیرون، با خودش بردش. دستت بده. چی؟ دستت. چیز مهمی نیست. او وقتایی که توی کارگاه کار میکردیم
شبای عید یا وقتی که عجله بود دستمون رو زخم کردیم تا صبح روش نمک میپاشیدیم. بیبی میادم داده بود، میسوخت، خیلی میسوخت، اما تا صبح کار میکرد. بسم الله الرحمن نیست. خیلی هم جالب نیست. خب بعدی رو کی شروع میکنی؟ با اجازتون یه مدتی نمیخوام کار کنم، تا خدا چی بخواد. سید قضیه چیه؟ اگه نگران پولشی باکی نیست، این یکی رو این ور سال تصفیه میکنم، پیش قسط بعدی رو بهت میدم. به به، دست شما درد نکنه. من فکر کنم که دیگه بس پول نیست آقا. پس موضوع چیه؟ بابت حسابی کردیم یا مشتری دیگه پیدا کردی؟ آقا سید، خیلی ها در باغ سبزشون میدن ولی وسط کار لنگت میذارن، اونم تو این کسادی بازار. فرش ماشینی شده آفت هر چی قالی بافه، سر قیمت با هم کنار میان. ما که نمیذاریم سید اولاد پیغمبر از دست ما ناراضی باشه. شما معجله نکن. نمیدونم چی شده، چند روز کاسبی کساده، انگار هیچ کس دل دماغ اسباب کشی و اینجور کارا رو نداره. از مدرسه چه خبر؟ اتفاقا شیخ کاظم سراغت میگیره، گفت این سید ما مثل اینکه اونجوری هم که به نظر میرسید دلبستگی مشق و درس نداره. گفتم آره. بچه ها دلشون گرفته، قبلنا مادرشون میبردشون گردش. میگم حمید آقا، اگه این جمعه هوا آفتابی بود بریم یه طرف، کوهی، دشتی. طیب الله، چی بهتر از این؟ حمید آقا، اینا خوب اندازش دیگه. نه بابا درشته، اونا مغزش خام میمونه. خوبه دیگه، سخت. آقا سید، بیشتر رفتیم صحبت کردیم. به به، مبارکه. سلامت باشی. حل دیگه، 50% ما حله، 50% اونا گفتن بعد فکر کنن. مبارکه بابا، امان از همین فکر کردن. فکر میکنم اما همین توپا بندار. خیلی خب، الان یادتو بیدم چجوری توپ بازی میکنن. بوده بیا، من فتی، من فتی بایی میستم، تو بایی سیمه، تو بایی سیمه، فقط آروم بزنی یا درد بده، خراب محکم، سید پشو بیا، اینه من رو غریب گیره بردم، پشو بیا، آقا صف کن، یار من اونجا بایستده، صف کن، بول گرم، بول گرم، سرده بیا، محکم، سرده بیا، بری
پیر شده زهر صداد. خدا کنه که پیر شی به حق داره. چه بوی خوبی داره. شما خودت هم خوشت میاد؟ مگه میشه خوشم نیاد؟ شما برام خریدی؟ فقط دلم نمیاد بذارمش، میترسم تموم بشه. خیلی وقت برام قرآن نخوندی، میشه بخونی؟ رحمان الرحیم، علم نشرح لک صدرک و وضعنا عنک وزرک الذی انقض ظهرک و رفعنا لک ذکرک. فإنا مع العسر یسرا، إنا مع العسر یسرا، فإذا فرقت فانثب و الى ربک فارغب. چرا اینجوری به نگاه میکنی؟ دوست دارم، خیلی دوست دارم. یه عمری همه دنبال کلید بهشت میگرد، دنبال گنج، دنبال کیمیا، دنبال راز و رمز سعادت، ولی جایی دنبالش میگردن که نیست. معلومه که نیست. آنچه تو گنجش توهم میکنی، از توهم گنج را گم میکنه. کل قضیه خلاصش یک کلمه است. تو بگو کلید، بگو رمز. اینقدر که میپیچونی پیچیده نیست. خداوند متعال رمزشو تو یک کلمه به موسی علیه السلام فرمود. علیکم السلام. فرمود محبت واسه خاطر من، عداوت هم واسه خاطر من. این که فرمودن ولایت رمز قبولی همه اعماله، یعنی همین دوست داشتن واسه خدا. یعنی هر کیو خدا دوست داره تو هم دوست داشته باشی. یعنی ترازوی دلت بشه خدا. محبت واسه خدا، نه واسه چشم و ابرو و خط و خال، حتی نه واسه دل خودت، فقط واسه خدا. اگه معیار و میزان محبت خدا باشه، اگه قدرم نبینی باز عمل میکنی، اگه ناسپاسی هم ببینی باز عمل میکنی. اونهایی که تو رفاقت وسط کار کم میارن، واسه اینه که به خاطر خدا نکردم. اگر نه تو این وادی هر چی بیشتر مبتلاشی مقربتر میشی. از کیمیای مهر تو زر گشت روی من. آری به یمن لطف شما خاک زر شد. اون کیمیا که همه دنبالش میگردن محبت. باقیش بیراحت سنگلاخه. حالا فهمیدی قربونت برم که چرا میگم بشوی اوراق اگه هم درس مایی؟ ها، که علم عشق در دفتر نباشه.